سلام به شما شنوندگان عزیز رادیو اینترنتی کانون دفاع از حقوق بشر در ایران. من زهره حقبالی هستم و در برنامه امروز نگرش نو گفتگو می کنم با کارشناس خوب برنامه، سرکار خانم دکتر میترا بابک، متخصص روانکاوی و پژوهشگر. سلام خانم دکتر بابک عزیز، امیدوارم که حال شما خوب باشه. به برنامه نگرش نو خوش آمدید. یک درود بسیار گرم ولی پر از غم و حزن بسیار به خاطر کشتن نوید زیر شکنجه و آنچنان سریع و هول که نشان میده که چقدر جمهوری اسلامی تمام این ستونهای نابرابرش به لرزا در آمده، دفن کردن نوید و نوید هاست. ما 41 سال نوید و نویدها، ندا و نداها رو داریم از دست میدیم و در زندان ها زیر شکنجه و بدترین شرایط دارن زندگی میکنن. به همین دلیل فکر کردم که برنامه‌مون رو با یاد نویدها و نداها شروع کنیم و بدانن خانواده های این عزیزان که من به شخص هرگز حتی برای یک لحظه درد جگرخونی این عزیزانمون رو فراموش نمی کنم. همدل و یار و همدمشون هستم، غمخوارشون هستم. و نوید پسر، برادر و همه کس همه ما بود. فقط پسر یک مادر یا یک پدر نبود، یا برادر یک برادر یا چند برادر نبود یا چند خواهر. به هر حال امیدوارم با یک اتحاد ملی و همبستگی و شجاعت به خرج دادن خود و خانواده خود اجازه ندیم که این خونهای نابرابر این چنین ریخته بشه. بریم سراغ بخش این بار برنامه‌مون که در مورد شما بگین. در چه موردی؟ بله، خیلی متشکر از اینکه گفتگو رو با این صحبت آغاز کردین. منم همینجا تسلیت میگم به خانواده‌شون و مراتب همدردی خودمون رو از کانون دفاع از حقوق بشر در ایران با خانواده ایشون و خانواده‌های قربانیان زیادی که واقعا بیگناه سرشون بالای دار رفته در ایران. این مراتب همدردیمون رو اعلام میکنیم و امیدوارم همونطور که شما فرمودین با اتحاد مردم بتونن جلوی این دیکتاتوری اسلامی که در ایران داره بیداد میکنه بیستن و روزی برسه که واقعا انتقام تمام این خونهای نابحق ریخته شده گرفته بشه. ما امروز میخوایم در مورد خیانت صحبت کنیم. در جلسه گذشته هم شما زحمت کشیدین در این مورد صحبت کردین، اطلاعات خوبی به ما و شنوندگان دادین، اما به اینجا رسیدیم که چطور میشه کسی رو که خیانت کرده بخشید و چه راههایی وجود داره و چه شروطی وجود داره برای این بخشش. ضمن اینکه ما در جلسه گذشته گفتیم که خیانت حتی از کوچکترین پنهانکاری هم میشه خیانت به حسابش آورد. خیانت‌های مجازی رو در موردش صحبت کردیم که گفتیم که خیانت‌های مجازی هم درسته که درش رابطه جنسی نیست، اما خیانت محسوب میشه و نمیشه که اونها رو سهل انگاری کرد. ممنون میشم که امروز درباره این که چطور میشه کسی که خیانت کرده رو بخشید، یا آیا اصلا میشه بخشید و یا چه روش‌هایی داره برامون صحبت کنین. بفرمایید. مسئله بخشش دقیقاً انتخاب شخصیه، یعنی هیچ اجباری هیچ کس برای بخشش نداره. به اضافه اینه که خیانت هم همونطوری گفتیم هر پنهانکاری، دروغگویی خیانت. خیانت فقط رابطه جنسی نیستش. در ابتدا من فکر میکنم تمام کسانی که توی رابطه هستن و هنوز به ازدواج ختم نشده، اگر که احیانا خیانت هایی، پنهانکاری هایی، دروغگویی هایی بینشون به وجود میاد، باید خیلی جدی بگیرن قبل از اینکه سر سفره عقد بشینن و بله رو بگن، چه از طرف خانم چه از طرف آقا، فرق نمی کنه. این مسئله ریشه‌ایه، چون دروغگویی میتونه ارثی باشه، میتونه عادت باشه، یک اعتیاد باشه، پنهانکاری همچنین و خیانت هم همچنین. یعنی که نباید بگیم حالا اب نداره وقتی که بعد از ازدواج درستش میکنم. نه خیر، ما هیچ کس رو نمیتونیم درستش بکنیم. ممکنه که موقتی فکر کنیم که کنترل رو به دست گرفتیم دیگه، همه چی در دست ماست، اما بعد از چند ماه متوجه میشیم که هیچ کنترلی دیگه ما نداریم.
پس در ابتدا باید تلاش بکنیم جدی بگیریم، در موردش خیلی باز صحبت بکنیم، چون اصولا خیلی وقتا دیدیم که فکر میکنه کیس خوبیه، نمیخواد از دستش بده، میگه زیر فرش میکنه، این که چیزی نیست، آن که چیزی نیست، این که چیزی نیست. به چند نفرم که بگه چهار تا در بود آقا میگن اب نداره، حالا چیزی نشده که، یعنی همون زیر فرش گذاشتن ها همانا و بعد کفک زدن اون فرش و بیرون انداختن اون فرش همانا. بعد میایم توی رابطه، حالا چه رابطه زناشویی با چند تا بچه یا یه بچه یا بی بچه و یا زندگی دوست دختر پسریه. احیانا ممکنه که بارها من داشتم مراجعه که تکس دیده، چه خانوم از آقا دیده، آقا از خانوم دیده، یا چت هایی دیده که دارن با هم دیگه میکنن، چه صوتی چه نوشتاری، و یا رفتارهایی دارم ازش میبینم که رفتارهای نرمال نیستش. اینجور مواقع باید خیلی جدی گرفت، یعنی باید صحبت کرد در موردش از همون ابتدا، برای اینکه میشه جلوی خسارتهای خیلی خطرناکتر رو هرچه سریعتر گرفت و طرف متوجه بشه یه کارش اشتباهه. چرا؟ برای اینکه مثلا اگر که با دوست دختر قبلیش یا عشق قبلیش یا هر کسی که در گذشته تو زندگیش بوده یه تکسی فرستادن به همدیگه، احوال پرسی کردن، ممکنه که واقعا صادقانه طرف فکر کنه که من اصلا هیچ نیت بدی نداشتم، این فقط تکس سر کرد به من گفت حالت چطوره، منم جوابش رو دادم، و واقعا شاید نمیدونه اون عمق اشتباه رو نمیدونه. برای اینکه من میگم بعد از هر رابطه ای there is no friendship after relationship، یعنی بعد از اینکه یه رابطه ای که رابطه جنسی و عشقی بینش بوده تموم شده، بهتر دیگه هیچ دوستی هم بینش نمونه بعدش. در دنیای غرب یه مقداری ممکنه در بعضی از خانواده ها، بعضی از کشورها بهتره، حالا اگرم که بچه این وسط هست اوضاع فرق میکنه، بعد یه مقدار دوستانه برخورد کنیم، ولی دیگه دوست هم دیگه نیستیم. این خیلی مسئله مهمیه. چرا؟ به خاطر اینکه همین تکسای این چنینی میتونه زندگی ها رو نابود بکنه. پس باید اون باز بشه مسئله که این کیه، چرا، چی شد، و باید در موردش صحبت کنیم. طرف مقابلم نباید احساس دفاعی به خودش بگیره، حالا مگه چی شده، چیزی نشده، نه، حالا که تو متوجه شدم که در این مورد ناراحت هستی، من فکر کردم مسئله ای نیستش و حال دارم متوجه شدم که اشتباهه. یا اگر که به جنگ و دعوا کشیده، کمک حرفه‌ای بگیریم که ببینیم حرفمون درسته، حرف کی درسته، کار اخلاقی و اصولی چیست. اینو باید حتما هر چه زودتر در نظر بگیریم. حالا یه خورده میریم فراتر، بالاتر، یه خورده تونتر من میرم جلو، که حالا از یه دروغ بوده، از یه تکس بازی بوده، از یه پیغام بازی و چت بازی بوده، تا اینکه نه واسهش کادو خریده، واسهش رفتن همدیگر رو دیدن، رفتن غذا خوردن، یا اینکه رابطه جنسی هم با هم داشتن. خب مسئله خیلی متفاوت تر میشه، چون رابطه عاطفی بینشون به وجود اومده و مسئله خیلی جدیه. ما نباید خیانت رو آسان بگیریم. باید حالا مرحلش هم که گفتم، حالا تو چه مرحله هستش، مرحله هرچی جلوتر رفته سختتر شده. احساسی که طرفی که بهش خیانت شده رو باید طرفی که خیانت کرده بفهمه. مثلا من یکی از اون کیسان براتون بگم. خانوم با دوست پسر قبلش در کشور غربی زندگی اومدن، اینجا 3 تا بچه دارن، بعد خانوم با دوست پسر قبلش تماس میگیره، وقتی که میره ایران میرن میبینن هم دیگر رو و رابطه جنسی هم با هم پیدا میکنن. وقتی هم که برمیگرده هنوز با لپتاپ وقتی شوهرش میخوابیده میشسته حرفای آنچنانی رابطه تو رخت خوابم بر هم ایمیل میکردن که آقا فهمید و حالش خیلی بد شده بود، زمانی هم که اومدن پیش من پاش شکسته بود، یعنی از طبقه دوم خودشو پرت کرده بود، که این کار واقعا بیجاست واقعا، و اومدن پیش من. خب خانم یه حالتی این که آره میدونم، از همون اولم هم که نشست آره میدونم اشتباه بوده، ولی خیلی سرد میگفت اشتباه بوده، یعنی اصلا متوجه عمق فاجعه نبود که همسرش تمام این ایمیل ها رو خونده بود، تمام ایمیل های وحشتناکی که اینا چجوری حتی با هم رابطه جنسی داشتن.
توی سشنا توی وان تو وان من بهش گفتم، متوجهش کردم که مسئله خیلی جدیه، تو خیلی ساده گرفتی. بعد توی کاپل تراپی برگشت جلوی به همسرش گفتش که من نمیفهمم دیگه چیکار باید بکنم، خب چند دفعه بگم ببخشین؟ خب گفتم ببخشین دیگه، اشتباه کردم. خب اشتباه کردم دیگه. شوهرش حوار زد، گفت خانم دکتر این وقتی میره به طرف موبایلش، وقتی میره به طرف لپتاپ، تمام وجود من میلرزه. بعد که بهش اعتراض میکنم میگم که آخه تو چطور میتونی بری سراغ لب، من تمام وجودم میگه که معنی نداره، حالا میخوای از زندگی منو بندازی، حالا دیگه نباید نه موبایل داشته باشم. بعد رو کرد به من گفت شما بهش بگین حالا دیگه نه موبایل داشته باشم نه لپتاپ و دیگه از زندگیم تموم شدی. یعنی شما که الان دارین گوش میکنین مطمئنم خیلی حرص خوردین، یعنی اصلا طرف تو کوکولندشه، اصلا متوجه نیست که چه فاجعه ای رو تو این زندگی زناشویی با 3 تا بچه به وجود آورده. تازه 2 قرتونه میشن باقیه که خب گفتم ببخشین دیگه. به همین سادگی نه، مسئله اینجا اینه که اصلا به این سادگی نیست. زمانی که من خیانت کردم، در درجه اول باید درک بکنم که چه فاجعه ای به وجود آوردم، حالا چه از یه چت معمولی چه بزرگترش. در کنارش باید بدونم که باید از تمام حساسیت هایی که ایجاد کردم، اگه میخوام تو این زندگی بمونم، اگه واقعا پشیمونم، واقعا پشیمونم، اگر پشیمون نیستم و میخوام برم به دنبال کار خودم و عشق خودم، خب گود بای، صادق باش، شجاع باش، بگو من دیگه نمیخوام با تو زندگی کنم، من تو رو دیگه دوست ندارم. تو دنیای غرب شما که زندگی میکنین میبینین طرف صادقانه، نمیگم همه ولی 80% حداقل میان میگن من دیگه تو رو نمیخوام، خیانتم بهت کنم، خودشون میان اکثرا میگن و میرن. ولی در فرهنگ ما قرآن میاره وسط، میزنه به قرآن، یا میگه دیوونه شدی، زده به سرت، کجا کی، حالا ثابت شده باز میگه کجا کی. اینه که ما صادق نیستیم، ما اصلا انسانهای صادقی کلن اعتماد به خودمونم نداریم. حالا باید همدل باشیم، باید درک بکنیم طرف اگه میخوایم زندگی کنیم باهاش، باید بدونیم که چه ضربه روحی وحشتناکی زدیم، طرف وارد یک سوگواری بسیار دردناک شده. چرا که سوگواری هر چیزی رو سوگواری میگن، فقط مرگ نیست. حالا مرگ یه دفعه یه شیون و یه زاریه و میدونم تموم شد و رفتی، اما تو جلو چشم منی و هر لحظه تو رو مجسم میکنم تو اون شرایط رخت خواب با فرد دیگر یا زن یا مرد دیگه، و هر لحظه احساس میکنم نکنه دوباره، نکنه داری دروغ میگی. یعنی تمام وجود من رو تو به لرزه درآوردی، پس باید همراهی کنی به من، زمان باید داد. در مراحل سوگواری باید زمان داد، ما نباید سریع ببخشیم. یکی حالا دلایل بخشش هم داریم دیگه، میدونی شما، چون طلاق نمیتونم بگیرم، خانوادم پشتم نیستن، بچه هامو چی کار بکنم، از نظر مالی مشکل دارم، پس عیب نداره دیگه، پس باید ببخشم. یا 4 نفر دیگه هم، خب مال ما هم همینو کرد، حالا عیب نداره. نه خیر، عیب داره، خیلی عیب داره، اما فرهنگ ما و مذهب اسلام و جمهوری اسلامی عادیش کرده برای آقایون مخصوصا. اینه که باید زمان بدم به خودم، سریع نبخشم، طرف مقابل خیلی رعایت بکنه، هیچ پنهانکاری دیگه نداره، همه چی دیگه روه. مثلا یه کاپل دیگه، آقا به خانم شک کرده، اومده بهش گفته و شکش هم تو تراپی میگفت من شکم واقعا یقین دارم که ایشون با اون آقا لاس زده. دیدم جلو خودم دیدم، نشسته بودیم با هم چجوری با هم حرف میزنن، بعدش هم که قلب و اینا فرستاده. خانم گفت ای بابا اون اصلا یه پیر مرد، این مسخره بازی و چیه، تو به من تهمت زدی، حالا که تهمت زدی تمام رمزای تلفنش و کامپیوترش هم برداشته بود که دیگه آقا نتونه دسترسی داشته باشه. چرا؟ میگه به خاطر اینکه من بی‌حرمتی کرده، به من تهمت زده، حالا که اینجوری با من رفتار میکنی منم دیگه رمز نمیذارم. اصلا شما نگاه کنین، تازه دست پیش گرفته پس نیفته، که من بیشتر شک کردم اتفاقا با این رفتار. برعکس، باید همه چیه من رو باشه، مثل کف دستم، درکت کردم، میفهممت، رابطه جنسی ازت نمیخوام، اگر تو بخوای من در کنارت هستم، ولی اگر تو احساس میکنی آمادگی نداری کاملا درکت میکنم، پر از عشق زمان میدم که تو بتونی هیل کنی،
این مرهم بشه آروم آروم تا بتونی منو صادقانه و از وجود و قلبت ببخشی، اما در کنارشم در طول تمام این مدت من صداقتم رو به تو ثابت کنم. هر جا که هستم بهت بگم عزیزم هستم اینجا، من الان اونجا هستم، اصلا نگران نباش. یک اشتباه بسیار بزرگی بود که بعضی مواقع بسیار نادر ولی بعضی مواقع واقعا یه همچین اشتباهاتی میتونه، اگر فقط و فقط به شرطی که طرف مقابل بدونه که چقدر اشتباه کرده و واقعا از ته دلش پشیمان از اشتباهشه، میتونه اتفاقا یک رابطه رو که میشه یک ازدواج و ازدواج سالم در اون ازدواج شکل داد و یا یک رابطه سالم تر در اون رابطه رو اتفاقا میشه شکل داد، اما به شرطی که طرف حقیقتا بخواد و طرف مقابلم بعدن اینو هی سنگ نکنه یا شمشیر نکنه رو سر طرف که هر تکونی خورد بهش بگی که تو این اونجوری بودی، تو اونجوری بودی، هی بره به همه اعلام بکنه یا رفتارهای تحقیرآمیز داشته باشه. دو نفر زمانی باید همدیگر رو ببخشند و در موردش بشینند باز صحبت کنند، در موردش که چه چیزهایی هم باعث شد که تو به همچین خطایی برسی، اون وقتی که میشه روی این بخشش حساب کرد. در غیر این صورت بخشش عجله‌ای، بخشش روحبا، بخشش نیازی، یا اگر طرف مقابل همدل و همدرد نیست و اگر در مورد ضعف‌های زندگیمونم صحبت نکنیم که زندگیمونو بهتر کنیم، بخششش فایده ای نداره. ممنون خان دکتر. من سوال اینجا دارم که بارها شنیدیم مثلا طرف اولین بارش نبوده، چندین بار بخشیدم بازم تکرار کرده، یا صحبتای از این دست. اینو باید چه کارش کنن افراد که مثلا یک بار میبخشن اما باز تکرار میشه؟ خیلی سوال خوبی بود، متوجه شدم. ببین دقیقا برمیگرده به اون بخشش سریع، بخشش سریع که از رو نیازش بوده بخشیده، سوگواری رو به اتمام نرسونده بوده، این مراحل رو رد نشده بودن و طرف هم فکر کرد ای چه خوب شد دیگه، ساده بود، از ما هم بیشتر میتونیم انجام بدیم. بخشش به این سادگی نیست، زمان میخواد. به همین دلیل که طرف میتونید دوباره و سه باره و ده باره تکرار میکنه، یا اینکه طرف اصلا اهل خیانت هست. اینجاست که ما باید به عمق فاجعه پی ببریم. اگر که امکانش هست حتما کمک حرفه‌ای در این موارد بگیریم و در مورد ضعفامون که اگر طرف واقعا نمیخواد تغییر میکنه تکلیف اون روشن بشه. اینه که لوس میشه دیگه، هی بخشیدم هی کردی، هی بخشیدم، حالا انگار پسرمه، هی ببخشمش. همسرته یا زنته یا شوهرته یا دوست پسرته دوست دخترته که میخواییم فردایی برای خود بسازید، فردایی میخواییم ازدواج کنید با هم. اینی که هی بخشیدم دوباره کرد بخشیدم، اینجا دیگه بار دوم و سومی دیگه نداره، دومی دیگه باید بفهمی، سوم دیگه نهایته. اینجاست که باید تکلیف تو روشن کنی، بازی نکنی. اینا بازیه، گیم های بسیار خطرناکیه که یکی بشه مظلوم و یکی بشه ظالم و همش این گیم وحشتناک رو تو زندگی زناشوییشون با حتی مخصوصا با بودن بچه های معصوم اینا با هم دیگه بازی کنند. بله خانم دکتر، تو صحبتاتون حتی تو جلسه قبلم گفته بودین که بعضیا هستن که نوجوانی نکردن یا کمبود توجه دارن و حتی تو این چت ها دنبال اون مهرطلبی هستن. من میخوام در این مورد هم صحبت کنین، این رو مثلا همسر چه کار میتونه برای همچین کسی بکنه؟ ببینید اولا که من باید بدونم این مسئله رو که من نوجوانی نکردم، اگر الان تو رابطم یا ازدواج کردم احساس میکنم که از همسرم، از دوست دخترم، از دوست پسرم، از شوهرم، از زنم توجه کافی نمیگیرم، یا یه لحظه وقتی نوجوانا رو میبینم، وقتی جوونا رو میبینم یه حس خلأ توی وجودم گر میزنه، احساس میکنم که دلم میخواد شیطنت کنم، دلم میخواد بهم توجه بشه. خب دنیای مجازی هم آسونه، خیلی به صورت ناآشنا طرف میره با یه اسم مستعار میتونه هر کاری دلش میخواد با اون اسم مستعار چی دلش میخواد بنویسه بگه، هیچ کس هم نمیفهمه چون مستعاره.
میخوام اینجوری خلای خودم رو احساس کنم، این خلای توی من، یعنی زمانی که من پی میبرم، دست میبرم به این کارا، معنیش اینه که من خلأ دارم اگر تینیجر نیستم. پس حالا که متوجه شدم این خلأ من از این طریق داره پر میشه، دارم لذت میبرم، سریع باید با پارتنرم صحبت کنم که من احساس میکنم کمبود توجه دارم. برای اینکه یه نفر برای من یه تکسی فرستاد، یه پیغامی فرستاد، خیلی لذت بردم از اینه که به من گفت خوشتیپی، خوشگلی. صادق باشم. ببین من الان توی انقدر من کیس دارم که تو اینستاگرامش یا تو فیسبوکش عکسای آنچنانی میذاره، نمیمیسه که در رابطه است یا شوهر داره یا زن داره. بعدش هم بعد که میان توی تراپی میگه که حالا که چی که نگه، حالا حتما باید بگم شوهر دارم، زن دارم. اصلا شما نگاه کنید ببینید دنیای اخلاق و صداقت چقدر لوس شده، چقدر بیمعنی شده، برای خودشون توجیه میکنن. و بعد میگه که من به خدا خانم با دکتر، از برید نگاه کنین شما، هر که پسری که از عکسای من لایک میکنه و میگه چقدر سکسی، حالا جلو شوهرش میگه چقدر سکسی هستی، چقدر خوشگل هستی، فقط لایک میکنم، یعنی تشکر دارم میکنم که بی ادب نیستم، من مرسی که لطف کردین به من گفتین خوشگلم سکسیم، منم لایکم. خب خانم، خب این خودش حرمت دیگه، من نمیدونم مثل خانمای دیگه از اون حرفا بزنم که لایک میکنم فقط تشکر، که میگم خانم تشکر از کی؟ وقتی شما لایک میکنی یعنی به طرف در باغ سبز نشون میدی، یعنی میگی بیشتر برای من بفرست از این حرفای عاشقانه، از این حرفای سکسی. شما داری ویلکام میکنی. شوهرش هوار زد که قربون اون دهنت خانم دکتر، هرچی من میگم، میگه نه این احترامه به خودمه و به دیگریه. که من خندم داره میگیره اصلا، که اون اومده به من میگه تو چقدر سکسی هستی، منم لایک کنم. خب باید لایک کنم دیگه، یعنی اصلا توی دنیای دیگه ای دارن زندگی میکنن. یه سری بچه تینیجر هم داشتن، یعنی خانم خودش از دخترش تینیجر تر بود. خان دکتر، من میخوام اینجا یه اشاره شما داشته باشیم به نقش والدین تو دوران تینیجری بچه ها، که چقدر میتونه مهم باشه واقعا به نظر من، که این خلاها بعدن به بزرگسالی کشیده نشه. ببینید بذار سوالتون اینجوری بگم که چقدر، اولا که دقیقا خواهش تمنای من از تمام پدر مادرها اینه که من همیشه گفتم اتفاقا تینیجر نباید به سکس داشته باشه، با اینکه هیچ تعصبی هم ندارم، دلایل خاص خودشم دارم که بعدا توی برنامه دیگه میگم که چرا نباید داشته باشه به عنوان سایکوسکشوال تراپیست. ولی عاشق بشه، فارغ بشه، عاشق شلوغش نکن. دختر جوونه میخواد موهاشو رنگ کنه، نگران نشو، بذار عقده‌هاشو خالی کنه. دوران تینیجری یه لحظه 25 ساله است، یه لحظه 5 ساله است، 5 ساله است، 15 ساله است. این احساسا باید شکوفا بشه، بیاد بیرون، بعد ناراحت بشه، پوست روانیش، اینا مراحلیه که باید تو دوران تینیجری رد بشه. متاسفانه در فرهنگ ما هنوز که هنوزه پدر مادر خودشون تینیجری یا نکردن، یا اگر کردن یادشون میره که حالا بچهشون تینیجریه. خیلی خیلی سعی میکنن کنترل شدید بکنن و بچه ها رو پنهانکار رو دروغگو میکنن. در کنارشم یادمون باشه زمانی که من دختر یا پسر تینیجر دارم، اگر رفتار تینیجری، ای مادر حسودی نکن به دختر تینیجرت اگر تینیجری نکردی، که فراوان داریم مادرها و پدرهایی که به بچه های خودشون حسودی میکنن، مخصوصا مامانا، کمتر باباها به پسر تینیجرشون، ولی داریم که من نکردم حالا میخوام تینیجری کنم. دقیقا شروع میکنه بوتاکس کردن. اصلا واقعا در ایران ما نمیدونیم مادره کیه، دختر کیه، انقدر بوتاکس و فیلر کرده، لبا رو کلوف کرده، داره تلاش میکنه که همش بگه منم مثل دخترم 16 سالم. شدیدن شدیدن آسیب روانی به دخترت میزنی، نمیدونی شما چه آسیبی به دختر خودت داری میزنی، چون دختر توی مرحله بسیار حساس رشد فکری و اندیشه و خرده
و وارد یک خشم و یک حسادت و یک مبارزه میکنی خودت رو با دخترت و دو تا بیمار تحویل میدی، یک خودت، دوم بچه دخترت. اینه که این مسائل رو باید رعایت بکنیم، اجازه بدیم در حد و حدود اندازه خودش بچه ها عاشقی بکنن، تینیجریشون رو بکنن. و توی مادر اگر تینیجری نکردی، حالا تو بحث بعدیمون که در مورد معشوقه است، اونجا و حالا یاد میدم که چجوری تینیجری رو اونجا بتونن تخلیه بکنن با همسر خودشون، وگرنه مصیبت میشه خیانت. چون خیلی از خانوما و خیلی از آقایون واقعا ممکنه که اصلا به فرنسی اصلا طرف اون بر دنیا اصلا دستشون به هم نمیرسه که بخواد، اما همینی که به من میگی چقدر خوشگلی، وای من احساس جوانی که آف کورس اصلا هیچ کس هیچ ببینین حیوان توجه دوست داره، پرنده کوچیک توجه دوست داره، سگ، گربه، همه حیوانا، وای به حال انسان، همه ما توجه دوست داریم بدون در رو درواسی. همه ما دوست داریم وقتی که یک لباسی پوشیدیم، وقتی که آرایش کردیم، مرد کراوات زده، خوشتیپ کرده خودشو، برگردن بهش بگن که چقدر خوشتیپ شدی، یا نگاه کنن چه خوشتیپه چه خوشگله. اوف کورس آدم بدش نمیاد، مگر اینکه هیزی باشه. حتی یک زن خود تن فروش هم مرد هیزو دوست نداره، هیزی رو هیچ زنی دوست نداره، هیچ زنی. میدونین شما خانم نا میدونین چی میگم. اما مادامی که هیزی نیستش، دارن توجه میکنن، خب همه خوششون میاد. اما حرمت و اخلاق و وقار من فراموشم نشه، این مسئله است، این کلیده. کلید اینجاست که من وقارم رو حتی اگر اشبه دارم، اشبه با وقارم رو فراموش نکنم. اینجاست که حد و مرز دارم، خط قرمز دارم و هیچ مردی هم نمیتونه واردش بشه. به اضافه اینه که اخلاق و اصول رو میشناسم. اگر احیانا احساس کردم من تو رابطه‌ام من تعهد دارم، میبینم یه مرد دیگه یا یه زن دیگه داره به من چراغ سبز نشون میده که این امکان داره باعث مشکل بشه برای همسرم، فورا به همسرم اطلاع میدم که این فرد یه همچی باز باشیم با هم دیگه، که حالا تو بحث بعدی من بیشتر در موردش صحبت میکنم. ممنون خانم دکتر عزیز، متشکر از صحبت خوبتون. ما جلسه آینده حتما میپردازیم به این موضوع که چطور همسران میتونن معشوقه هم باشن و زندگیشون انقدر شیرین باشه که واقعا دیگه خیانت هیچ جایی میونه این زن و شوهر نداشته باشه. من اگر که شما در این مورد دیگه صحبتی ندارین، اعلام بکنم که برنامه امروز به اتمام رسیده و این موضوع رو هم در آینده پی بگیریم. حتما. شب و روز شما پر از صداقت باد. خیلی ممنون. تا هفته آینده با شما باشم. عزیزان گوش کنن برنامه بعدی رو، برای اینکه خیلی مهمه که این اتفاقات بد و ناگوار برای زندگی ها نیفته و بتونه یه زندگی رو خوب سیوش کنه. دقیقاً. امیدوارم که ما توی این برنامه بتونیم واقعا یک مسیر درستی رو تو برنامه نگرش نو واقعا با یک نگرش جدید به شنوندگانمون نشون بدیم با حضور خوب شما. خیلی متشکرم ازتون. خواهش میکنم ازتون. شب و روزتون خوش. شب و روز شما هم خوش. من شما و شنوندگان عزیز رو تا هفته آینده و موضوع این که چطور همسران میتونن معشوقه و رفیق و یار یکدیگر باشن به خداوند منان میسپارم. خدا نگهدار. برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید، لایک و یا دیسلایک بفرمایید و نظرات سازنده خود را با ما به اشتراک بگذارید.